السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در درس‌های قبلی خواندیم که توحید به سه بخش تقسیم می‌گردید که توحید ربوبیت بود، توحید الوهیت بود و توحید اسما و صفات بود. بعد از این توحید ربوبیت در درس قبلی خواندیم که توحید الوهیت باز او آغاز کردیم که توحید الوهیت به دو قسم بود که توحید عبادت بود و توحید اطاعت و تشریع بود. توحید عبادت تشریع هم خواندیم، عبادت در درس قبلی خواندیم و در درس امروزی قسم دومش توحید تشریع می باشه که توحید تشریع نامهای زیاد داره که عبارت از توحید تشریع، توحید اطاعت، توحید متابعت و توحید حاکمیت و غیره می باشد. در این درس توحید تشریع را می خوانیم و به سوال های ما جواب میده که چرا توحید را توحید اطاعت میگن و چرا توحید را توحید اتباع یا متابعت میگن و چرا توحید را توحید حاکمیت میگن، چرا توحید را توحید تشریع میگن و همچنین به سوال دیگه ما جواب میده که میگیم تشریع چرا با کلمه تشریع با کلمه لا اله الا الله چرا ارتباط داره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، برادرای محترم، در درس امروز ما مثل که انسیان گفتن که ما و شما اول درس توحید خواندیم که توحید به سه بخش تقسیم میشه. یکی توحید الوهیت است و یکی توحید ربوبیت است و یکی هم توحید اسما و صفات. توحید ربوبیت ما و شما خلاص کردیم، بعد از آمدیم توحید الوهیت درس دادیم و کسا یا دوستایی که تشریف نداشتن یا مثلا دمی چندین ماه یعنی میشه آدم الحمدلله یعنی وقت ما و شما وقت خوب یعنی وقتش نمیگم، یعنی فرصتی که ما و شما داریم فرصت خوب هست و خراب هم است. خوبی است که وسایل تکنولوژی پیشرفته شده و انسان میتونه که مثلا درسایی که از پیشش فوت شده، درسایی را که ما داشت 7 سال 8 سال تحقیق کردیم و خلاصه از را آوردیم درس دادیم، شما میتونید که با یک چپ مثلا اونجا استاد فیصل شیشته یا برادرایی که این مواد توضیح میکنن میشه آدم مثلا در یک چپ بگیره و خودش و خانواده و فامیلشون با خبر بسازه. این خوبی ها هست. و عصر که ما و شما هستیم عصر فتنه ها هم است و عصر فتنه هست. در عصر فتنه مشکلات زیاد است، گروه های خطرناک زیاد آمدن و در بین مسلمان ها هم اختلافات زیاد شده، نام ها زیاد شده، القاب زیاد شده. اگر کل ما تحت یک کلمه جمع شویم که الله بر ما و شما یک نام اختیار کرده، هو سماکم چی مسما کرده ما و شما را؟ این ما متاسفانه وقتی که خدا معرفی میکنیم هیچ کس نمیگه که من مسلمان هستم، چون نامی را که الله تعیین کرده اون نام است که ما و شما را جمع میکنه و این نام های دیگه که ما و شما خود ما اختیار کردیم ما و شما را چی میکنه؟ تکه تکه میکنه. پس کل ما و شما الحمدلله مسلمان هستیم. ای که مثلا استادای صنف ها فرق میکنه، یکی در یک صنف شاگردش است، دیگه در دیگه صنف است، یا مثلا یکی در یک مسجد است. پس کل ما مسلمان هستیم و به کلگی احترام میکنیم، محترمانه برخورد میکنیم و به این شکل دین خدا و عقیده خدا درست بفهمیم، تمام مشکلات ما حل میشه. امروز درس ما و شما مثل که گفتن توحید قسم دوم است که ما توحید الوهیت دو بخش تقسیم کرده بودیم که یکی توحید عبادت بود، اقسام عبادت، عبادت‌های قلبی و عبادت‌های بدنی و عبادت‌های مالی کلش خواندیم. حال بخش دومش است که چی است؟ توحید تشریع یا توحید اطاعت است. این هم شامل یعنی بخش دوم توحید الوهیت است. در قسمت از بسم الله الرحمن الرحیم اول موضوعی که خوب است که مثل که انس جان گفتن نام‌های از توحید است که این توحید چی نام‌ها داره. مثلا شما در کتاب‌های عقیده می‌خوانید بعضیا میگن توحید اطاعت،
بعضی ها میگن توحید حاکمیت، بعضی ها میگن توحید تشریع، بعضی ها میگن توحید اتباع یا متابعت. هر چهار نام از اینا یک مقصد میرسانه، هدف کلشان یکی هست. یک نفر مثلا نامش هست عبدالله، تخلصش هست محمد، در خانه میگن شیر آقا، خسر خیلش نامش هم میمونه شالالا. صحیح نه؟ پس اینا کل از رو وقتی که ببینیم امو کلشان یک مانا را میرسانه، یک چیز. پس این نام ها فرق میکنه لکن مانای کلشان چی هست؟ امو یکی هست. خب چرا توحید اطاعت، توحید تشریع، چرا توحید اطاعت میگن؟ میگن این به خاطر از این میگن که در اینجا اطاعت از اوامر الله هست. و دوستای عزیز این بخش توحید خصوصا امروز برای یک مسلمان فهمیدنش بسیار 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 مهم است. این توحید است که برای ما و شما میفهمیم که با این توحید که فهمیدیم میفهمیم که دموکراسی چی مانا، میفهمیم سیکولاریسم چی مانا، میفهمیم قوم پرستی چی مانا. این توحید که بفهمیم میفهمیم که کمونیسم چی مانا، میفهمیم که این مکتبایی که هستن مطابقت از اینا برای یک انسان مسلمان از نگاه اعتقادی چی ضررهایی داره. از این خاطر این بحث بسیار مهم است، خصوصا در این عصری که ما و شما زندگی میکنیم که یک نفر میگه من کلمه میخوانم و در پالوی کلمه خواندن میگه من سوسیال دموکرات هستم، یعنی مثلا من نماز میخوانم، روزه میگیرم، لکن من اقتصاد سوسیالیستی رو میپذیرم. یک کسی میگه من مسلمان هستم، کلمه میخوانم، لکن من طرفدار درجه که دموکراسی هستم. این سوالا می درس برای ما جواب میدن. بعضی کسای هستن میگه مثلا من اندیشه های مارکس قبول دارم یا نیتشه را قبول دارم یا اندیشه های سارتر را قبول دارم یا اندیشه داروین قبول دارم. اینی گپایی که فعلا گفته میشه، این درس اگر کسی این از نگاه اعتقادی بفهمه، باز میفهمه که من چی قسم در قسمت این اندیشه ها برخورد بکنم و چی بگویم که من از دایره ایمان خارج نشم. اهمیتش در این نقطه است. از این خاطر این درس خوب و دقیق بشنوین و اگر یک مرتبه درست نتونستین درک کنین، موادش بگیرین در خانه 2 مرتبه، 3 مرتبه، 4 مرتبه تا که خوب سرتان خلاص شود. اینال چرا این توحید اطاعت میگن؟ به خاطر ازی که انسان وقت موحد و یکتا پرست میشه که اطاعت از الله بکنه. در چی؟ در احکامش. این توحید اطاعت میگن. از الله اطاعت میکنی و مبلغ الله رسول الله صلی الله علیه و سلم است. از این خاطر قرآن چی میگه؟ و من یطع الله و رسوله و یخشى الله و یتقی فاولئک هم الفائزون. اینی مردما کسی که اطاعت از الله و رسول کرد و از الله ترسید و به خاطر الله تقوا نمود، اینی مردما کامیاب هستند. اما اگر کسی بغیر از شریعت الله، بغیر از احکام الله، اشخاص دیگه، افکار دیگه از اطاعت کرد، باز در اولئک هم الفائزون داخل نمیشه. مشکلش اینجاست. و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. این سوره احزاب آیت 71 است و قبلیش که من براتون خواندم او سوره نور آیت 56 بود. آیت دیگه میگه و من یطع الله و رسوله. ببینین کسی که اطاعت از الله و از رسولش میکنه در چی؟ در حکم، در قانون، در حلال و حرام، در سیاست، در نظام اقتصادی، در نظام اجتماعی، در نظام فرهنگی، در نظام خانواده، در تمام نظام های زندگی از الله و رسولش اطاعت میکنه. باز این میگه کی است این انسان؟ فاولئک مع الذین انعم الله علیهم. پس این انسان است که امرای کسایی میباشه که الله بالای زنا انعام کرده. و ما شما در کل رکعات های نماز خود میگیم به الله میگیم که یا الله اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. پس تو دعا میکنیم، لکن عملا باید اطاعت از الله و رسولش. در چی؟ تنها در عبادت؟ نه خیر، تنها در عبادت نه، بلکه در قوانین،
ما به هندوستان رفتیم. وقتی به هندوستان رفتیم همین موضوع قوانین و اطاعت ببینید چقدر دقیق است. یک کسی را دیدم که ما تقریبا 20 نفر استادای پوهنتون کابل بودیم از پوهن‌های مختلف، سمینار داشتیم به خاطر شناخت کپاسیتی بیلدینگ بود، ظرفیت سازی و در پالوی ازی اونا زیادتر امو پوهنتونی که ما اونجا رفته بودیم و پروفسورها درس میدادن زیادتر میخواستیم که اقتصاد نظام امی سیکولاریستی را یا دموکراسی از اقتصاد کپیتالیستی را بفهمیم. اون مردم دروغ نمیگفت، امی پروفسورایی که بودن یا دروغ نمیگفتن، آنچه که بود محتوایش هم میگفت قبول داری خوب، قبول نداری. در افغانستان است که زیاد اینجا دروغ میگن، زیاد اینجا دروغ میگن، از این خاطر انسان اندیشه ها را درست نمیفهمه، اکثرا دروغ میگن. یک نفر مسلمان است میگه من مسلمان هستم، یک نفر معتقد به وحدت مسلمانان است میگه والا ما میخوایم وحدت مسلمانان باشه. یک نفر خود اینجا دروغگویی و دموکراسی رو غلط تعریف میکنه. اونجا همین پروفسوری که اونجا بود، یکی از استادای ما، اونو برادر محصل پانزه علوم اجتماعی هستی، نه خودت دیپارتمنت فلسفه، یک استاد است پوهانز زدران میگن، پوهان زدران است. من کل قصایی که میگم ابدیت شدگی سیانت بهتون سنت میتم. اینال پوهانز زدران همراه ما در امی سفر بود از پانزه علوم اجتماعی. این بعد از این پروفسور گفت، این پروفسور آمد گفت امی چیف یا رئیس امی یونیورسیتی پوهنتون گفت شما را دعوت کرده استادا را به نان شب. ما میفهمیدیم که وقتی که اون دو دعوت میکنه خصوصا کلانایشون یا حتما سر میز برات شراب میمانه، حتما ویسکی، براندی، شامپاین 96 فلانی فلانی کل از یارو پیش میاد قطار برات میمانه. ما برای این پوهان صاحب زدران برای این پروفسور گفت، این انگلیسی خوبتر میفهمیدی، برایش گفت پروفسور وی آر مسلمز، ما مسلمان ها هستیم، وی دونت درینک، ما درینک نمیکنیم، یعنی شراب نمیخوریم و تقاضای ما هی است، ما پیشنهاد میکنم که اگر از اونا تقاضا بکنید که سر میز وقتی که ما را دعوت میکنین شراب نمایید. این پروفسور برش گفت که ای هندوستان گفت here is هندوستان and here is دموکراسی و دموکراسی گفت شراب حلال گفتن. توجه هستین؟ و قانون ما هست و در روی سرکات دکانای شراب فروشی هست و خوردن شراب اینجا جرم نیست. در قرآن جرم هست نیست؟ اینجا جرم نیست. کی حلالش کرده؟ پس گفت این عقیده ماست. This is my belief. و ما نمیتونیم عقیده خود به خاطر 20 نفر پروفسور شما تغییر بدیم. ما شراب میاریم، عقیده خود تطبیق میکنیم، همینجا میمانیم. باز که تو مسلمان هستی نمیخوری، تو باز نخور. اما عقیده ما را تغییر، ایمان ما را تغییر. فهمیدین یا نه؟ این کسایی که دموکراسی رو میفهمن که دموکراسی یک عقیده هست. اما در افغانستان یک نفر نسوار میپرد، چرا نسوار میپرد؟ دی موتر میگه دموکراسی. اینجا هر چیزی که میگم فکر میکنه که هر چیز مکدمی است. از این خاطر بسیاری کسا عقیده خودم نمیفهمه و اندیشه ها و عقیده دیگر هم نمیفهمه. باز میخیزه میگه که دموکراسی اسلامی است، این ممکنه است که اسلام فرق نداره. او خدا خرابت کنه فرق داره. اسلام قانونش شریعتش سماوی است، قرآن کتاب آسمانی. اما دموکراسی میگه کتاب باید قانون چی باشه؟ زمینی باشه. اما قگب که بفهمی تو باز گفتن نمیدونه که اسلام با دموکراسی فرق نداره. اینا نمی مرده که با نمی لنگی و سله و ریش چپن و دامولاگی کافر میشه نمیفهمه. این است خطر آخر زمان که بسیاری کسا کافر میشن مگر نمیفهمه. بیشتر آبس بسیار یک نکته خوبشه اشاره کرد. گفت مثلا وقتی که رفع الیدین یک کسی میکنه، یک کسی میخیزه
با مقابل رفع الیدین که سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است و صحیح البخاری کتاب نوشته کرده به نام رفع الیدین 130 و چند حدیث کتاب داره. صحیح البخاری ما قبول داریم، از امام بخاری رفع الیدینش قبول نداریم. افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض. باز این نفر میخیزه امو صحیح البخاری که برش احترام داره و کتابش هم میخونه، اینال که یک نفر رفع الیدین که این میخیزه در مقابل ازی که ازی جنگ میکنه و این میگه کار نکو، این رفع الیدین کار یهود است. با اینمی گپ خود اینمی نفر مرتد میشه. چرا؟ بکی دشت نام داد به رسول الله صلی الله علیه و سلم، بکی دشت نام داد به مهاجرین، دشت نام داد برای کی؟ برای انصار. چرا که اونها رفع الیدین میکردن؟ ثابت است، بخوان کتابه. از این خاطر چرا؟ چون خوب گپ دقیقه میزنه که برادر احتیاط کو در این مسائل. پس اناله و من یطع الله و الرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم. پس کسی که اطاعت از الله میکنه، یعنی از اوامر و شریعت الله، از احکام الله، از نظام اقتصادی الله، از نظام سیاسی الله. بعضی کسا میگن ما که سیاست غرض نداریم، من هیچ در سیاست گپ نمیزنم. ملای سیاسی نباش. او ملایی که از سیاست گپ نزنه معنای لا اله الا الله را نفهمیده. اول کلمه خود جور کنه، اول به این اقسام توحید بفهمه، باز بعد ازو برش میشه. بعضی اوقات بعضی انسان‌ها گپ میزنن. مشکلی است که همیشه ما در مقابل چی قرار داریم؟ در مقابل کسایی که مطالعه نمیکنن، نه دین خدا مطالعه میکنن و نه دین دیگران را، نه فکر خدا نه فکر دیگران را. پس این میخیزه مثلا مناقشه میکنه، جرا بحث میکنه. یک وقت صاحب سالش کنی چیز، یک نفر که ما بود میگفت که من اخوانی هستم، چطور هستم، چرا هستم؟ گفتم خب ببخشید همین پشت کتاب فی ظلال القرآن سید قطب سرخ از سبز از گلابی چطور؟ گفت نه والا سه من حیفه بیش قرار دا جای کت ایچ کت ما گرد نده. یکی دیگه میگه من حنفی هستم. چند تا کتاب حنفی رو خواندی؟ بتی برم چند تاش خواندی؟ یعنی یکی دیگه یک روز برام میگه که ما بسیار سیاست مدار هستم. ماشاءالله چقدر خوب سیاست مدار است. کدام کتابای سیاسی رو خواندی؟ ما 13 سال رادیو بی بی سی رو شنیدیم. از گفتم چون منبع سیاست شما که است، رئیس رادیو و تلویزیون بی بی سی که است یک یهود است. از این خاطر من گفتم آنچه که خودت گرفتی زما به شما سلام باشه. هر چی که تو میگی السلام علیکم و رحمت الله و من نمیتونم که بحث بکنم. هر چی که میگی خلاص. هیچ آدابی و ترتیب مجموع مولانا سمامت میگنی، هیچ آدابی و ترتیب مجموع، هر چی میخواهد دل تنگت من چی که میگی منطقه من نمیتونم که تو جاره بحث بکنم. چون امام صافی صاحب میگه هیچ عالمی را من ندیدم که او را من مغلوب نساختم. یعنی هر عالمی که من جاره بحث کرد با دلایل قناعتش دادم. هیچ جاهل را ندیدم که مرا مغلوب نساخت. امام صاحب شافعی میگه کتر جاهلی که استاد شدم گفت بالاخره گفت کلاوش من در جانت میگیرم. خلاص ما تسلیم. اما وقتی که عالم باشه آیت قرآن برش خواندی میگه الله تسلیم. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرة من امرهم. یه آیت بسیار دقیق است برادران محترم. و ما کان شایسته نیست لمؤمن برای مرد مؤمن ولا مؤمنة و برای زن با ایمان اذا قضى الله ورسوله وقتی که الله و رسولش فیصله کرد ان یکون لهم الخیرة من امرهم که برش اختیار باشه. نیست الله تو گفته ما تو میگم این مسلمان گفته نمیتونه، رسول تو گفته نه السمع و طاعت لله. از این خاطر صحابه کرام یک صحابی مبارک میگه بین ایمان خدا مثل ایمان صحابه بسازیم. صحابی کرام می در سر اسب یا سر شتر یا سر ما حیوانی که امرایش است دو دانه خمای کلان شتر بار کرده. صحابی و به طرف مدینه منوره میره. چی کار میکنی؟ تجارت شراب. دین برش اجازه میداد، شراب بفروشه.
وقتی که میای در 10 دقیقه یا 15 دقیقه مثلا مانده 2 کیلومتری یا 1 کیلومتری مدینه منوره رسیده، یک صحابی که می مجرد گیره میبینه میگه السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر ما رفته بودم به طرف شام، اونجا بسیار خوب شراب است. الا حبی بصحنك فاصبحینا ولا مچم چطور از خمور الاندرینا، شراب های شام بسیار لوکس است، از اونجا آوردیم. این صحابی برش پرسان میکنه که آیا آیت قرآن نازل شده در یک موضوع جدیدن؟ این صحابی مبارک برش میگه که بله آیت قرآن نازل شده. چی نازل شده؟ گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. آیت قرآن نازل شده در غیاب تو که نبودی. چی نازل شد؟ گفت نازل شد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس. شراب این چیزا که هست گفت چی هست؟ رجسون چتلی هست. دوم چی هست؟ من عمل الشیطان کارگی هست فاجتنبوه. چی کنه نزی؟ فورا صحابی مبارک صاحب می سنگ میگیره داز او صحابی دیگه میگه او برادر نشکنان حداقل شرابش اوسو میپتی می ظرفش به درتت میخوره. میگه نه من نمیخوایم که 5 دقیقه یا 10 دقیقه امر الله تأخیر شود به خاطر منفعت من. چی تأخیر شود؟ بلا ده بس خمام دیگه. اینال ایمان بگن قوتی به تو یک ایمان داشته باشین برای تطبیق. از این خاطر الله سبحانه و تعالی برای ما و شما خوش خبری میده که و من یطیع الله و الرسول، کسی که الله را و رسولش اطاعت میکنه، فاولئک مع الذین انعم الله علیهم. کی بودن کسایی که به همراه کسایی میباشی که الله بالا از را انعام کردن. خود قرآن میگه من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین. با کدام شرایط میتونیم که امرای از این مردم ها باشیم؟ امرای نبیین، صدیقین، شهدا و اطاعت از الله و اطاعت از رسولش. ببین که در خانه تو الله چی میگه، رسولش چی میگه. وقتی که عروسی میکنی، ازدواج میکنی، الله و رسولش چی میگه. خب برای جوانا رسول الله صلی الله علیه و آله میگه فظفر بذات الدین. بعض علماء فظفر بذات الدین والله اعلم مسائل لغوی است. اینا رو بذات الدین تو ذات الدین بگیری. خیر است که قواره شکمک زیاد مقبول نبود. ها؟ نه صاحب ما تا که دختر مقبول نباشه ولی خوب حافظ قرآن از دختر خوب است لاحق است چی است، اما یک کمکی گندم رنگ است. نه ایره من نمیگیرم. او دیگه فاسق است، فاجر است، چطورش است، همیش واردار است. سیست اینا اطاعت از امر رسول الله سم کرد. باز یک هفته بعد او بچه نگی بوره تو که دادان کفتریای تب در سر تونگ بولانی در پگی عاشق میشی، بازی ازدواج دوام میکنه. باز بعد از صاحب 1-2 ماه 3 ماه بعد که باز میگه والله استاد این تو مشکلات هست، این تو مشکلات من خوب دین دارم. نه خیر صاحب دروغ میگی. رسول الله برای چی گفت؟ ذات دین بگی نه ذات پول. نه صاحب از خاطر پیسهش گرفتم، از خاطر قوارش گرفتم، از این خاطر اطاعت. رسول الله صلی الله علیه و آله شب جمعگی کرده؟ این الوایش قابل صاحب گفت فلسفه الوایش ها که او پاچا چی بوده؟ ولی عهد بوده. همیشه ولی عهد کسی بعد از او خود معاون از کار وقتی بمره باز ما در جایزی میشینیم. ایشی نمیمرده دیگر از که مرده گفت یک چند دیگه الوا کنین که شکر کی مرد. سیزنی؟ حالا ما و شما مردم افغانستان هستیم دیگه، چیزی که از بابای ما اومده دیگه. مادر ما مرد شکر که مرد، یک چند دیگه الوا کنین که شکر که مرد. پدرم شکر که مرد، سر قبر بروشید. مشکلی است. آیا شب جمعگی رسول الله صلی الله علیه و آله کرده؟ روز 3 روز 2 کرده؟ 40 کرده؟ خیمه رتبه ماسکی که ده بلندتر از دیگه ما.
یعنی مشکلی است. یک روز مگه رفتم گفت تو چرا شابجو مگه نمیخوری؟ گفتم مگر بخورم معنی ازی میشه که شما خو میخورین. بعضی کساس یگان چیز حرام میخورن نمیفهمن. ها تو ملامت تو نمیفهمی، اما من میفهم که این حال اگه ما ایرا تایید کنیم معنی ازی است که رسول الله صلی الله علیه و دین کامل تبلیغ نکردن. عمل در دین بود لکن اون نکردن. پس اینجا مخالفت با کی آمد؟ با کی آمد؟ با رسول الله صلی الله علیه و آله. بعضی چیزا است که آدم متوجه نمیشه، بعضی اوقات است که آدم رتبه خود از دیگران کده بلندتر میسازه. اینی بلند ساختن رتبه اینی مشکلات پیدا میکنه. خب از این خاطر اینی آیات قرآن درباره چی بود که توحید تشریح توحید چی میگن؟ اطاعت میگن. چرا این توحید اتباع یا متابعت میگن؟ چرا این توحید اتباع یا متابعت میگن؟ این معنای سابقه هست منتها نامشه چرا میگن؟ میگه به خاطری که در آیات قرآن آمده ثم جعلناک علی شریعت من الامر فاتبعها. سپس ما بر تو یک شریعت را دادیم، پس از این شریعت چی کن؟ متابعت بکن. متوجه هستین؟ ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون. خواهشات کسانی را که دین نمیشناسن از وقت تو متابعت نه. این کسایی که تمام روز دموکراسی چیغ میزنن و اسلام نمیشناسن، سکولاریسم چیغ میزنه اسلام نمیشناسن. متوجه هستی؟ اگر او اسلام میشناخت اینقدر با فصاحت و بلاغت چیغ نمیزد. از این خاطر چی میگن؟ چرا توحید اتباع میگه؟ میگه در آیت دیگه، این در سوره جاثیه بود آیت 18. در آیت دیگه چی میگه؟ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم. اتبعوا چی کنین؟ متابعت بکنین از آن چی که از جانب ولا تتبعوا من دونه اولیاء. بغیر از این از دیگه اولیاء و از دیگه دوستا و از دیگه کسا را نگیرین، متابعت نکنین. قلیل ما تذکرون، شما بسیار کم به یاد میارین. الاعراف آیت 3 است. توحید حاکمیت چرا اینا میگن؟ به خاطر ازی که در قرآن حاکمیت چی معنی؟ یعنی کسی که اوامر از او در حکومت، در نظام، در سیاست تطبیق میشه. از کجا که دی اصطلاح این الحکم الا لله. متوجه شدین؟ آیت قرآن چی میگه؟ سوره انعام آیت 57. این الحکم، حاکمیت نیست بغیر از کی؟ بغیر از الله. پس بر ما شراب کی حرام کرده؟ غذا را کی حلال کرده؟ تعیین حلال و حرام کی میکنه؟ الله میکنه. پس باید ما متوجه. اما در دیگه که هست باز الله نمیکنه، مردم میکنن. یک عالم بسیار خوبش میگه دو آیت قرآن است، حداقل شما میگه مقایسه بکنید به حساب حاکمیت. میگه دو آیت قرآن است، اینو شما مقایسه بکنید. میگه در یک آیت قرآن الله میگه ولا یشرک بعبادت ربه احدا. در عبادت الله کسی را چی نکو؟ اینو کلگی قبول داره نداره؟ ما در عبادت الله کسی را شریک نمیکنیم. یعنی بغیر از الله به کسی دیگه سجده نمیکنیم، بغیر از الله به کسی دیگه رکوع نمیکنیم، بغیر از الله به نام کسی دیگه نظر نمیگیریم، بغیر از الله در مقابل کسی دیگه قربانی نمیکنیم. صحیح شد نه؟ چرا که الله گفته ولا یشرک بعبادت ربه احدا. این سوره کهف است آیت 110. میگه در آیت دیگه قرآن چی میگه؟ ولا یشرک فی حکمه احدا. اما این بسیاری مردم ها فراموش کردن. سوره کهف آیت 26. اونجا گفت در عبادت الله کسی را شریک نکن. اینجا چی میگه؟ در حاکمیت الله کسی را شریک نکن، در نظام الله کسی را شریک نکن. پس اگر کسی دیگر گفته که نیست تو برای من قانون بساز، تو برای من حلال تعیین کن، تو برای من حرام تعیین کن، اینجا مشکل پیدا میشه. دلایل حاکمیت و صلاحیت تشریع در قرآن عظیم الشان ما شما گفتیم آیت زیاد است. ان الحکم الا لله، این را خواندیم. بعد از دیگه چی است؟ ولله ملک السماوات والارض. ولله اینجا علما میگن که لام به معنای حرف جر است، برای تخصیص میآید. یعنی ولله و خاص برای الله است ملک السماوات والارض، مالکیت آسمان ها و زمین.
پس آسمانه. حداقل روز ما یک فیلم سعی کردم، یک کلیپ بود، یک جوان ساینسدان تشریح میکرد، امی سیارات تشریح میکرد، هر سیاره تشریح میشد. باور بکنید در بین امی کواکب و سیارات و نظام شمسی وقتی که تشریح میکرد، مثلا زمین وقتی که نشان داد، در پالیوزی وقتی که آفتاب آورد، در پالیوزی که دیگه سیارات آورده رفت یا کلان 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 است، یک وقت سعی کردن که امی زمین به اندازه یک نقطه‌ای که به واسطه پنسل گذاشته باشی در روی یک ورق. کسایی که ساینس خوانده، انما یخشی الله من عباده العلماء، کسایی که ساینس خواندن خوبی گپ درک میکنن. ساینسدانی جوان ساینسدان چی میگن؟ میگه برادرای عزیز، شما سعی کنین موقعیتتان را در بین مخلوقات دیگه که الله میگه ولله ملک السماوات والارض، سری نظام شمسی کی حاکمیت داره؟ الله داره. دیگرها تا بالا هیچ کس نیست. دیگرها چی میگه؟ فقط ما تا مهتاب رسیدیم. همه قدر جوانی کردن تا بالا که تا مهتاب خوده رساندن، اما در اونجا کدام بلدنگ جور کرده باشه، در اونجا ازدواج کرده باشه، کدام هتل باشه، تا بالا گپاره نکردن. پس میگه شما وقتی که در کره زمین تو زندگی میکنی و کره زمین در مقابل دیگر سیارات و منظومه شمسی مثل یک نقطه‌ک است و بالاخره یک وقتی بیخی گم میشه. پس موقعیت خود درک کن که در مقابل مخلوقات الله تو چقدر هستی. در زمین اول چند میلیارد مخلوق است، تنها انسان ها نه، تمام مخلوقات که حساب بگیرید تو در بین این کل از این مخلوقات به اندازه چقدر. وقتی که در زمینی که زندگی میکنی قاعده یک نقطه نوک پنسل است، پس تو چی ماند؟ تو چی شدی؟ از این خاطر الله میگه که ولله ملک السماوات والارض، مالکیت و حاکمیت آسمان و زمین، پادشاهی از این کلش مخصوص الله هست. تو چرا از این نظام مبرئی؟ از این خاطر این چیز هستم. و اذ قال ربک للملائکه ولله ملک السماوات والارض، سوره فتح آیت 14 بود. و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض، گفت که جاعل فی افغانستان ها یا گفت فی الارض؟ حالا ما و شما خلیفه الله در روی زمین هستیم یا تنها در منطقه خود در کوچه دی بالا؟ پس انسان مسلمان اندیشه جهانی داشته باشه یا اندیشه منطقوی؟ مثل صحابه کرام. صحابه را شما ندیدین که قبر صحابه در چین هست نیست؟ قبر صحابه در ترکیه هست نیست؟ قبر صحابه همین در جنوب فرانسه و این منطقه هست، در ایتالیا هست. و ما تو در کوچه خود در منطقه خود دین الله را نشر کرده نمیتونیم. چرا؟ شیطان در وجود ما و تو یک تعصب خاص را انداخته که انا خیر منه، ما از او کده بهتر هستم. امی گفتی من از او کده بهتر هستم، یک خاصیت شیطانی هست. در تعصبات گیر ما کرده، در تعصب قومی هستیم، در تعصب مذهبی هستیم، در رنگ و رنگ تعصبات هست. از این خاطر هنوز از خود خلاص نشدیم. از خود خلاص هستیم؟ هنوز در داخل قفس انانیت و قفس‌های داخلی خود چی هستیم؟ هنوز دیگه اسیر هستیم. باید از این قفس‌ها خدا بکشیم تا فکر جهانی پیدا بکنیم که کنتم خیر امت اخرجت للناس، اخرجت لمن؟ للناس. او وقت باز ما تو میگیم که نه، امروز ما باید بیرق لا اله الا الله را سر قصر سفید بالا بکنیم. ما باید بیرق لا اله الا الله را سر قصر کرملین بالا بکنیم. ما باید در فرانسه و در امریکا و در اینجا باید اسلام برسانم. صحیح شد نه؟ این فکر چی هسته؟ وقتی که فکری داشته باشی، فکرت از قرآن بگیری که قرآن برات میگه که اذ قال ربک انی جاعل فی الارض، تو خلیفه الله در زمین الله هستی. اما اگر اندیشیت مخصوص یک منطقه ساختی، یک منطقه که
گرد کشی سر از یک بیرق کشیدی باز گفتی که ما سب از اینی منطقه هستیم و این چطور است و چنان است فلان است، تو جاعل فی الارض خلیفه نیستی، تو در یک منطقه خاص و در چیز خدا منظورم. این آیات دیگر را بخوانید که بسیار مهم است. این آیات کلش در عقیده انسان بسیار مهم داره. این آیات قرآن چی میگه؟ شما سعی کن سبحان الله. سوره نساء آیت 65 الله سبحانه و تعالی قسم یاد میکنه نمیکنه؟ قسم یاد کرده قرآن؟ چرا در قرآن قسم یاد کرده؟ وقتی که ارزش یک شای پیدا میکنه یا یک موضوع دقیق میباشه، قوی میباشه که انسان بسیار متوجه بسازه، او چی میکنه؟ قسم میکنه. و الشمس و ضحاها و اللیل اذا یغشا و العصر ان الانسان لفی خسر. از نیست. آل شما یک سوال دیگه است پیشان میکنم که اگر الله بر عصر قسم خورد ما و شما بسیار دقیق متوجه میشیم نمیشیم؟ اگر الله به ذات خود قسم بخوره باز چی باید بکنیم؟ موضوع شویم. الله به ذات خود قسم خورده. چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. میگه فلا و ربک لا یؤمنون. این بسیار خطرناک است برای ما و شما. از این آیت باید بسیار احتیاط کنیم. فلا و ربک، اینو میگن که این حرفای لا برای توکید است. و ربک و قسم از به پروردگارت. با کی قسم خورد؟ به ذات یگانه خود، الله واحد، ذات ذوالجلال به ذات خود قسم میخوره که تو را متوجه بسازه. چیه پس؟ فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. سعی حاکمیته که ای پیغمبر، ای محمد صلی الله علیه و سلم، تو و ما ینطق عن الهوا هستی، آنچه که بر تو میرسه این هو الا وحی یوحا، از بر تو وحی میرسه و آنچه که تو فیصله میکنی مطابق وحی الهی فیصله میکنی. فلا و ربک، پس قسم از به پروردگارت که لا یؤمنون، این مردم مؤمن تا وقت گفتن نمیشن، مؤمن نیستی. چرا؟ حتی یحکموک فیما شجر بینهم، که در اختلافات سیاسی خواد، در اختلافات اقتصادی خواد، در اختلافات مذهبی خواد، در اختلافات قومی خواد، در اختلافات خود، در هر موضوعی که باشه کی حکم قرار بده؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. ای رسول الله تو برای ما بیان کو که الله چی گفته و تو برای ما تشریح کو و بیان کو که الله از ما چی میخواد. متوجه شدین؟ خب یک نفر شاید بگه که والله اگر کدام موضوعی در قوم ما شده و گفتن که اسلام این تو میگه، الله این تو میگه، رسولش این تو میگه، ما قبول کردیم، آیا ما مؤمن هستم؟ میگن نیستی. دو شرط دیگه هم داره. چند شرط است که ما مؤمن کامل شویم؟ در آیت چند شرط گفته؟ 3 شرط. اولش میگه که حتی یحکموک فیما شجر بینهم. دومش میگه ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت. باز از آنچه که رسول الله فیصله کرده دلتنگی نشان نده. والله ما دیدم که نمی چند بچه همونجا رفع الیدین میکرد، چیزی نگفتم که خوشم نامد. این مسلمان است؟ والله در خانه ما یک مشکل بود، گفتن که باید عروسی مادهی ساز نباشه. خب من مجبور شدم قبول کردم، گفتم ما ساز نباشه، لکن دلم مسلمان است. اینجا گفتن که ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت، باید دلتنگ نباشه. اگر امر الله را تطبیق کردی لکن دلت گرفته بود، این آیت قرآن میگه بازم انسان مؤمن نیست. خب پس من دلم تنگ نبود، گفتم بسیار خوب است، شب امی اوامر الله تطبیق. چی میگن؟ و یسلمو، میگن این هم کافی را میکنه، باید 100% تسلیم شوی. و یسلمو تسلیم به اوامر الله و با آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم تبلیغ کرده رسانده بر ما و تو، اول به او فیصله کنی، دوم دل تنگ نباشه و سوم چی باشه؟ 100% تسلیم. او وقت میگه انسان الله این تو قسم خورد. پس این آیت
لطفاً پیشتان یادداشت کنید و شب که در خانه رفتین سرزنی آیت یک 5 دقیقه 10 دقیقه حداقل تدبر و تفکر کنید که آیا من خودم در کدام مرحله قرار دارم. باز آیت دیگه چی میگه؟ افرأیت من اتخذ الهه هوا. آیا ندیدی کسایی که خدای خود کی را گرفته؟ خواهشات نفسانی خدا گرفته. والا نه صاحب ساز نبیر، نه صاحب رواج ماست. خدای خود کی را گرفت؟ خواسته های نفسانی. خیرات برای فقیر است، برای مسکین بده، نه صاحب من رئیسا را خبر میکنم. خدای خود کی را گرفت؟ خواهشات نفسانی خدا گرفت. متوجه شدین؟ در آیت دیگه که باز 3 آیت 3 حکم است. در سوره مائده آیت 47 میگن و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون. این انسان چی است؟ فاسق است. در سوره مائده آیت 45 میگه و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون. در سوره مائده آیت 44 میگه و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. 3 قسم شد: فاسق، ظالم، کافر. چه وقت فاسق میشه؟ وقت انسان فاسق میشه که مثلا یک امر الله برش گفته شده خودش همون کار نکنه. یک نفر گفت که این کار خیره بکو، این نکرد، این فاسق شد. یک نفر گفت غیبت نکو، غیبت کرد. غیبت کار چی هست؟ فاسق است. دروغ نگو، دروغگو چی است؟ فاسق است. خب چه وقت ظالم گفته میشه که ظالم دشمن الله هست؟ در صورتی که تو صلاحیتت بیشتر باشه. رئیس فامیل هستی، مطابق اوامر الله در خانواده فیصله نمیکنی. مدیر یک دفتر هستی، در دفترت اوامر الله را تطبیق نمیکنی. مالک هتل هستی، در هتلت مطابق اوامر الله عمل نمیکنی به خاطر که پیسه زیاد بره فیلمای خراب میمونی، مشتری پیدا بکنی. این چی گفته میشه؟ فاولئک ظالم است. کی کافر میشه؟ فاولئک هم الکافرون. این کافر که زیاد میشه الله نگاه بکنه. من یک روز مسئولین شرایط و مسئولین حقوق گفتم مگه دیگه گناه کنه و ظالم و فاسق میشه، ما و شما اگه گناه کنیم چی میشیم؟ کافر میشیم. چرا؟ اکثرا کسایی که متخصص در شریعت و کسایی که متخصص در حقوق هستن یا چی میسازن؟ قانون میسازن. اینال اگر کسی یک قانون ساخت که مخالف حکم الله بود، فاولئک هم الله میگه که زنا حرام است، یک کس قانون میسازه که نه صاحب قوم ما کسی که زنا کردی غرض نمیگیریم. متوجه شدی نشدی؟ اینال کسایی که قانون میسازن اینی دلایل توحید حاکم. در آیت دیگه چی میگه؟ آخری آیت است، باز درس ختم میکنیم. میگه الم تر الی الذین یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک و ما انزل من قبلک. این آیت همون قسم که آیت دیگه بسیار باید انسان دقیق سرش فکر کنه، سر از هم فکر. چی میگه آیت قرآن؟ سوره نساء آیت 60 است. چی میگه؟ الم تر، میگه ای رسول الله صلی الله علیه و آله ندیدی الی الذین، به طرف او کسانی که یزعمون گمان میکنن. برادری کلام الله هست، باید با بسیار دقت بخونیم، عقیده ما جور شود. اگر این مشکلات برای ما پیدا میشه، الله میگه الم تر، آیا ندیدی الی الذین، به طرف کسانی که یزعمون گمان میکنن، یعنی مسلمان نیست، گمان میکنن، انهم آمنو، که اونا ایمان آوردن، به ما انزل الیک و ما انزل من قبلک، که آنچه که با تو نازل شده و آنچه که قبل از تو نازل شده، یا گمان میکنن که ما به ایمان داریم. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، یا میخوان که حاکمیت یا فیصله یا محکمهشان کی بکنه؟ طاغوت بکنه. ما اسلام نمیخوایم، دموکراسی میخوایم. بیا بیاید برابرش کن. دموکراسی طاغوت است، سوسیالیسم طاغوت است، کمونیسم طاغوت است، سکولاریسم طاغوت است. فلسفه های هگل و مارکس و سارتر و نیتشه و یا کسی یا طواغیت هستند، احکامشان ضد احکام الهی هست. یا آیت قرآن چی میگن؟ الم تر الی الذین
یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک و ما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به، در حالی که یا امر شدن که به طاغوت کافر شوند. آیت قرآن چی میگه؟ و من یکفر و یؤمن بالله. باز میخوانیم اینو میخوانیم وقد امروا ان یکفروا و یرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا. صحیح شد نه؟ پس همین آیت یک 5 دقیقه پیش چشمت بان و باز دو فکر بگو که الله چرا این قسم گفت که الم تر الی الذین یزعمون. الله میگه مؤمن نیست، لکن خودشان چی میکنن؟ گمان میکنن. ما میخوایم که آزادی باشه، ما میخوایم که سوسیالیستی باشه، ما میخوایم که آزادی زنها باشه به شکلی که برهنه در روی سرک بگردن. من مخالف حجاب هستم، من مخالف قصاص هستم، من مخالف احکام الله هستم. یارا میگن این مردم به اساس چی میگه؟ میگه من به اساس قوانین دموکراسی و سکولاریستی و کمونیستی اینطور. الله میگه الم تر الی الذین یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک و ما انزل من قبلک یریدون میخوان ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به و یرید الشیطان ان یضلهم ضلالا مبینا. پس در این قسمت باقی مانده شده رفته آینده میخوانیم. سبحانك اللهم و بحمدک. وقتی که مجلس خلاص میشه دعایش اینمی است که سبحانك اللهم بگوین و بحمدک اشهد ان لا اله الا الله استغفرك و اتوب الیک.